مثل اکثر مواقع سفرمون رو داریم از فرودگاه لس آنجلس شروع میکنیم و میریم سمت اولین کشور توی این سفر، کشور زیبای یونان. پروازمون هم با لوفتانزاست. قراره بریم اول فرانکفورت، بعدش بریم آتن یونان و از اونجا ماجراها رو شروع کنیم. بزن بریم. این شهر آتن یه چیز خیلی جالبی که داره اینه که تو خیابوناش که داری رد میشی همینجوری آثار تاریخی می‌بینی، انگار که کلاً با شهر تلفیق شده. We're with Zoe. What is the name of your prime minister? Kyriakos Mitsotakis. و این قسمتش یه افسانه‌ای رو بازگو کرده که برای خیلیاتون احتمالاً آشنا باشه. یه نفر بخواد بیاد اینجا زندگی کنه، برای یه خونه یه خوابه یا دو خوابه چقدر باید پول اجاره یا پول خریدشو؟ Hello. Have a good day. Be careful. Be careful. Thank you. میخوام براتون توضیح بدم که اصلا چرا این آکروپولیس و این ساختمون پارتئون معروف‌ترین اثر تاریخی کل کشور یونانه. بهترین راه برای شروع سفر اروپا که بخش زیادیش هم توی شهرها و کشورهای آلمانی زبان هستیم، یا آبجوی آلمانی تو پرواز آلمانیه. آره، پروازمون به سمت فرانکفورت. سلامتی همه شما و خوشگذشتن سفر به هممون با هم. سلامتی. همین الان رسیدیم به فرودگاه فرانکفورت و مهر ورود به اروپا رو زدن تو پاسپورتمون. الان هم که وسط یورو 2024 این مغازه رو نگاه کنین، لباسای ورزشی داره میفروشه. درسته که الان قرار نیست توی آلمان پیاده شیم، قرار بریم یونان، ولی فینال یورو رو توی برلین، جایی که فینال هست، قراره ببینیم. پس اگه هنوز سابسکرایب نکردی سابسکرایب کن که اون ویلاگم از دست ندی. دقیقاً هر یه دونه از این کافی میکرها گذاشتن که مال لوفتانزا میاد، قیمتش روش نوشته، مثلا 3 یورو میری کارتتو میزنی و برات قهوه رو میریزه. چی گرفتی؟ یه دونه لاته. تا حالا تو هیچ فرودگاه دیگه اینو ندیده بودم. به نظرم خیلی خوبه، میتونن قشنگ تمام این ایرلاینزها این کافی میکرها رو اد کنن به جلوی گیتشون. اینم گیتمون برای پرواز بعدی به آتن. طرف چه سوسیس آلمانی هم میخوره پشتمون. رسیدیم به فرودگاه آتن. این هم از کلمه های یونانی که از همین اول شروع شد. همین الان با این تاکسیه از فرودگاه مستقیم اومدیم هتلمون. این هم هتل ما در آتن. شما هم نخوردیم تو این یکی پروازمون هیچی ندادن. ساعت 12:30 نصف شب رسیدیم گشنه و خسته. این آسانسورش هم خیلی جالبه. آسانسور هتلمون مثل در کمده. ببینید مال چه قرن عتیقه‌ایه. واقعا کمدی. برو. جا میشیم دوتامون؟ نفسو حبس کن. چرا تنگه؟ اولین اتاقمون از این سفر. اینم یه دونه بالکنیش هم رو به همین خیابون است که وارد شده. اومدیم اینجا اولین وعده غذایمون رو توی آتن بخوریم. آخر شب ساعت 1 شب نزدیک هتل. ببین چه غذای یونانی داریم میزنیم، کباب و مرغ و
جای همگی پذیرا. بالاخره گشت و گذارمون رو در شهر تاریخی آتن شروع کردیم و ساعت 7:30 صبح پا شدیم پیاده داریم بریم سمت آکروپولیس که قسمت تاریخی شهر رو ببینیم. دیگه کله سحر زدیم بیرون که قبل از اینکه زیادی گرم بشه بتونیم یکم راه بریم. قرار روز خیلی گرمی باشه چون تو تابستون اومدیم خیلی گرمه. تازه یه موج گرما هم هفته پیش اومده بود که تو یونان 9 تا توریست مرده بودن از گرما، ولی حالا الان اون موج یه ذره گذشته و بهتر شده. ولی همچنان ما گفتیم کله سحر بریم آکروپولیس رو ببینیم، بعدش سعی کنیم فعالیت‌های داخل ساختمونی رو بذاریم تو برنامه واسه قسمت‌های گرم‌تر روز. حالا راه افتادیم کف کوچه پس کوچه های شهر، داریم همینجوری راه میریم و شهر رو تماشا میکنیم. مینگو جوس، میلک شیک، کاتازه جوس، ستاره. اومدیم تو این کافه تو خیابون که صابونمون رو بگیریم. همینجوری هر چقدر داره میگذره هوا انقدر داره داغ میشه که خدا میدونه. این قسمت هم یه کافه کوچولوی گوگلی مگولیه که گفتیم بریم ازش یه چیز خنک بگیریم با یه چیزی بخوریم و بریم سمت اونجا. اونم اصلا از همینجا مشخصه. به آکروپولیس از همینجا روی خودش رو به ما نشون داد. ساندویچ پیتزارتو که طعم پیتزا میده رو با کاپوچینو یخی گرفتیم که خنک شیم و میریم الان سمت آکروپولیس اون بالا. راهش هم خوشگله، نگاه کلی ساختمونای تاریخی داره. این شهر آتن یه چیز خیلی جالبی که داره اینه که تو خیابوناش که داری رد میشی همینجوری آثار تاریخی می‌بینی، انگار که کلاً با شهر تلفیق شده این آثار تاریخی. اینجا الان یه کتابخونه هادریانه، همینجوری خیلی به صورت معمولی همینجوری وسط خیابون هست. این مال دوران امپراتوری رومیه، 100 سال قبل از میلاد مسیح ساخته شده و الان یه سری از آثارش می‌بینیم، یه سری جاهاش هم که دارن بازسازی می‌کنن. این هم یه آثار باستانی دیگه که همجوری وسط خیابون هست به اسم رومن آگورا، آگورای رومی که حدوداً 20 سال قبل از میلاد مسیح ساخته شده و میبینین که قشنگ بغلش همینجوری خونه های معمولی و واحدهای مسکونی و اینجور چیزاست. مقصدمون اون بالاست. اینجا یه صف عظیم برای گرفتن بلیت داره. تازه بلیتو که بگیری اونجا باید بری توی صف عظیم دیگه برای ورود وایسی. ما فعلا سهممون از آکروپولیس این در و دیوارای دورشه، هرچند که دیوارای دورش هم حسابی تاریخی و قشنگه، ولی ما با اون که انقدر صبح زود پا شدیم اومدیم که این قسمت پله های آکروپولیس که باید کلی بریم بالا رو نخواد تو ظل گرما بریم. به خاطر اون صف وحشتناکی که بود اینا داشتن ساعت‌ها رو نوبتی میدادن و به ما بلیت ورودی 11 صبحش رسید، یعنی تو ظل گرما آخرش ما باید بیایم از اون پله ها بریم بالا. خلاصه اگه تو گرما اومدین اینجا حواستون باشه قبل ساعت 8 برسین به اون صفحه، چون حتی مثلا 8 و 20 دقیقه هم برسین بلیط‌های خیلی دیر بهتون میرسه، یا اینکه چک کنین آنلاین هم احتمالاً فروش بلیطش باشه. ما چون چک نکردیم این بلا سرمون اومد. حالا می‌خوایم بریم فعلا موزه‌شو ببینیم، بعد برگردیم به نوبتمون برسیم و این
سختی گرما رو تحمل کنیم که بریم این آکروپولیس رو ببینیم. اینجا ورودی موزشه. نگاه کن قشنگ زیر زمین یه شهر باستانیه. ما داریم بالاش راه میریم، پایینمون اون نسلای قدیم 2500 سال پیش زندگی میکردن این زیر میرا. بلیطامون الان اومدیم از اینجا گرفتیم، نفری 10 یورو بود بلیط موزه. و خود بلیط اصل چقدر بود؟ 20 یورو. ورودی اصل اکروپولیس نفری 20 یورو. کلا راجع به اکروپولیس و اصلا اینکه چرا انقدر مکان تاریخی مهمیه تو همون بالا توضیح میدیم. دوست داشتیم اول بریم اونجا بعد بیایم موزه که بیشتر در جریان باشین وقتی که میایم موزه، ولی خب دیگه ترتیب چیزا عوض شد، ولی به زودی کامل راجع بهش یاد میگیریم. اینجا قسمت اول موزه است که یه سری از این عتیقه‌های اون زمانا رو گذاشتن و همینجوری زیر پامون این شهر باستانیه که از بالاش داریم رد میشیم. اینجا بند و بساط آشپزی مال 1 قرن قبل از میلاد مسیح، 2100 سال پیش. یکی هم نمیدونم کاربردش چی بوده، اسمش بریزیره و مال 2 قرن قبل از میلاد مسیحه. این نگاه مال 2200 سال پیشه این طرح روی سنگ. با همین تاچی که الان کردم کانکت شدم به اون 2500 سال پیش. 200 سال 2200 4 قرن قبل میلاد مسیح. این بیشتر من میبره عقب دست بزنم. آره تبرکه تبرک. اینم 1 قرن قبل مسیح. اینا 1 قرن قبل مسیح هم. کلاشون رفته. به نظر چی دیدن که انقدر تعجب کردن؟ نمیدونم، خیلی شاخشون در اومده و کنده شده. این مجسمه ها مال 600 سال قبل از مسیح هن. یه دید متفاوت تو کامنت ها برام بزنین که این چی میتونه باشه. یه چیز جالب من اینجا متوجه شدم، این شیره که یه دونه گوزن اینجوری گرفته، این نمادش توی داستانای ایرانی هم خیلی زیاد دیده میشه، تو هنرهای قدیمی ایرانی مخصوصا زمان هخامنشی و بعدش، و اینجا توی اکروپولیس اینو میبینیم، ولی نوشته مال 600 سال قبل میلاده، یعنی قبل از اصلا هخامنشیان، قبل از اوج هخامنشیان. تاثیر هنر ایرانی روی یونان از زمان هخامنشیان شروع شده. واسه همین خیلی برام جالبه که این قبل از هخامنشیان توی اکروپولیس بوده. حالا نمیدونم یه عامل مشترکی بوده قبل از هخامنشیان که هم روی هنر ایران هم توی یونان تاثیر گذاشته و این شباهت‌ها رو ایجاد کرده یا چی. تو اینترنت هم توضیحش رو پیدا نکردم. اگه شما میدونین که چی میتونه دلیلش باشه تو کامنت ها توضیح بدین، ما هم یاد بگیریم. این 5 تا مجسمه‌ای که می‌بینیم مال 2600 سال پیشن. و چیزی که جالبه اینه که اینا فقط مجسمه نیستن، اینا ستونی ان که یه دونه سقف مقبره یکی از شاه‌ها رو سر جاش نگه می‌داشته، زیر اون سقف یه دونه قبر بوده و دلیل اینکه به جای ستون زنا رو گذاشتن 2 تا تعبیر داره. یکی اینکه میگن بهشون میگن میدز، خدمتکارای الهه آتن بودن، یا از طرف دیگه یه تعبیر دیگه‌اش اینه که رقاصای الهه آتن بودن. البته 6 تا بوده که الان یکیش توی انگلیس تو موزه انگلیس نگهداری میشه و این یکی هم که می‌بینید که تیکه تیکه شده زدن سر هم، این تو جنگ ترکیه و یونان، ترکیه یه بمب زده، این یکی 60 تیکه شده و جمعش کردن اینجوری دوباره ساختنش گذاشتنش اینجا. کلا اکثر مجسمه‌های این موزه رو از خود همون اکروپولیس جمع کردن آوردن گذاشتن توی موزه. مخصوصا این مجسمه‌ها همش مال همونجاست و زیر هر کدومش هم نوشته که مال کجای اکروپولیس بوده. حالا ما بعد موزه که بالاخره بریم اون بالا و اصل اکروپولیس رو ببینیم،
میبینیم که خیلی از اینا رو اومدن جایگزین کردن، الکیاشو جایگزین واقعیاش کردن، بازسازی شده شد گذاشتن تو خود مکان اصلی، اصلشو آوردن اینجا گذاشتن که توی موزه باشه و بهتر بتونن حفاظت کنن. این ساختمون پارتنون که بعد از این موزه میریم میبینیم تو خود آکروپولیس، دور تا دور اون ساختمونش کلی مجسمه‌های مختلف داره که یه داستانی رو به تصویر کشیدن و کل این مجسمه‌هایی هم که اینجا میبینی تمام مجسمه‌های اصلیشه که داخل موزه نگهداری میشه. هر ضلعی از این پارتنون یه داستان خاصی آورده نشون داده. مثلا ضلع جنوبیش که الان داریم مجسمه‌اشو تو این موزه می‌بینیم، جنگ آدم‌ها با سنتارها، یعنی این موجوده که بدنش اسب کلش آدمه داره نشون میده. حالا این ضلع جنوبیش بود، میریم اون طرف ضلع غربیشو می‌بینیم. حالا این یه ضلع دیگه از همین پارتنونه که اینجا جنگ یونانیا با آمازونیا رو نشون میده. آمازونیا یه سری زن جنگجوی افسانه‌ای هن که تو فیلم واندر وومن اگه دیده باشین همونا رو نشون داده بود. میگه که یه سری زن فرای انسان بودن که خیلی قدرت‌های عجیب غریبی داشتن و میان با این یونانیا میجنگن. این جنگاشون رو اینجا میتونیم ببینیم. این هم بازمانده های مجسمه هایی که توی این یکی ضلع از پارتنون وجود داشته. از داخل همین موزه چشم انداز این آکروپولیس رو داریم که قراره بالاخره بریم ببینیم. حالا اومدیم یکی دیگه از ضلع‌های این موزه که یکی دیگه از ضلع‌های اصل پارتنون رو مجسمه‌هاش نشون داده و این قسمتش یه افسانه‌ای رو بازگو کرده که برای خیلیاتون احتمالاً آشنا باشه. اگه فیلم تروی رو دیده باشین، همون جنگ تروجانا اینجا توی این مجسمه‌ها به تصویر کشیده شده. فیلم تروی که براد پیت توش بازی کرده، من به شخصه یکی از فیلم‌های مورد علاقه‌ام بود، خیلی دوستش داشتم که دو تا داداش میان ملکه یه جا رو در واقع با یکیشون میرزه رو هم و با هم دیگه میرن و سر همین جنگ تروی شروع میشه که یکی از دو طرف جنگ میاد از آکیلیس که نصف خدا بوده یا آشیل ما میگیم کمک میگیره برای پیروزی توی اون جنگ که آخرش هم شکست میخورن و حالا اینجا داستانش رو به تصویر کشیده. مجسمه‌اش خیلی دیگه فرسوده شده ولی اینجا نوشته که مثلا اون شاهه که هلن رو ازش دزدیده بودن داره میره که هلن رو پس بگیره. این طرف هلن اومده پناه گرفته توی همون قسمتی که برده بودنش و حالا همینجوری اینجا نوشته نه هم دیگه همینجوری داستانش به سبک قدیمی اینجا توی این مجسمه ها دیده میشه. اگه علاقه دارین برین فیلم تروی رو ببینین. حالا تو این یکی ضلعش جنگ خدایان افسانه های یونانی با غولا رو نشون داده. همینجوری زیرش توضیح داده، مثلا این طرف نوشته آپولیو اتکس جاینت، آپولیو به غول حمله میکنه. اینجا هراکلس که فکر کنم همون هرکوله با یه دونه غول میجنگه تو این یکی مجسمه. این یکی جنگ زئوس با یه دونه غول رو نشون میده و اینم یه اسب بالداره که تو جنگ این خدایان ازش استفاده میکردن. اینم خدای پوسایدنشون که خدای طوفان و دریا و رعد و برق و اینا بوده، یکی از غولا رو زده له و لورده کرده. اومدیم شهر زیرزمینی رو از نزدیک ببینیم که قسمتی از همین موزه است. این شهر زیرزمینی هم که الان دیگه خاک شده، قبلا روی زمین بوده، شهر باستانیه. اینم یه سری عتیقه که تو همین شهر زیرزمینی پیدا شده و همه مال 100 تا 500-600 سال قبل از میلاد مسیح. اینا مثلا 6 تا 7 قرن قبل از میلاد مسیح. حالا توی همین شهر باستانی زیرزمینی یه دونه موزه دیگه درست کردن که همه مجسمه هایی که اینجا هست مربوط به همین شهر زیرزمینی هستن. مثلا یکی آرتمیس، یکی دیگه از دخترای زئوسه که مجسمه‌اش رو اینجا پیدا کردن. و یه چیزی که اینجا برام جالب بود اینه، حتی مجسمه یه خدای مصری، این اسمش هست اوریسیس دیونیسوس، که
نوشته یه خدای مصری بوده که خدای ویژیتیشن، خدای گیاه و اینا، که اونم حتی مجسمهش اینجا بوده در کنار این یکی که مجسمه زئوس هلیوپالی تانئوسه. اسمشو خیلی باحاله. این بچه‌هایی که اومدن موزه از طرف مدرسه‌شون. اوه نیمو کن کجا هستشون؟ حالا وقتشه که بریم اصل آکروپولیس بالای تپه. بالاخره وارد قسمت آکروپولیس شدیم ولی خیلی داغه. یعنی خدا بهمون رحم کنه که چجوری قراره این همه پله رو بریم بالا. حالا بیا اول مجسمه‌های اینجاشو ببینیم. اینجا آمفی‌تئاتر دیونیسوس رو می‌بینیم که 500 سال قبل از میلاد مسیح ساخته شده و نکته جالبی که هست اینه که کلا این آمفی‌تئاترای سبک امپراتوری رومی از همون یونان وارد فرهنگ امپراتوری روم شده. یعنی الان معروف ترینش رو توی روم ایتالیا می‌بینیم از اون آمفی‌تئاترا، ولی در اصل جزء چیزایی بوده که از یونان وارد امپراتوری رومی شده، مثل تمام این خدایان یونانی که وارد فرهنگ و افسانه های امپراتوری روم شدن. و این خیلی جالبه چون از همون حتی از اون آمفی‌تئاتر اصلی توی روم هم قدیمی تره. توی مسیر که داریم میریم بالا برای آکروپولیس، همینجوری بافت شهری آتن رو میشه از اینجا دید. یه چشم‌انداز خیلی خوب داره که میتونیم قشنگ ببینیم که آتن از بالا چه شکلیه. این ورم بازی آمفی‌تئاتر دیگه است که خیلی این یکی با شکوه، از اون یکی هم بالاتره و قشنگ میشه سبک آمفی‌تئاتر امپراتوری روم و اون کالسیوم خود روم رو اینجا میشه دید. خیلی شلوغه اینجا. اینجا پله‌هاش همه مرمریه و خیلی هم لیزه. Hello. Have a good day. Be careful. Be careful. Thank you. این قسمتی که الان ازش گذشتیم در واقع پله‌های ورودی بود. اصل پارتنون که می‌خوایم راجع بهش صحبت کنیم اونجاست که می‌بینیم یه قسمتش هم دارن همجوری بازسازی می‌کنن الان. مردیم از گرما و تشنگی، ولی بالاخره تونستیم یه دونه از این دستگاه‌های خودپرداز آب پیدا کنیم و ازش آب بگیریم. این بالای بالا گذاشتن، تونستیم زنده شیم. حالا میخوام براتون توضیح بدم که اصلا چرا این آکروپولیس و این ساختمون پارتئون معروف‌ترین اثر تاریخی کل کشور یونانه و یکی از دیدنی‌ترین آثار تاریخی دنیاست. شما فکر کنین کشور یونان که یکی از موثرترین کشورها تو تاریخ جهان بوده، بالاخره اسکندر مقدونی از یونان بوده، امپراتوری روم یکی از بخش‌های اصلیش یونان بوده و یکی از تاثیرگذارترین فرهنگ‌ها توی فرهنگ امپراتوری رومی فرهنگ و هنر یونانی بوده. حالا در نظر بگیرین یونان با این همه تاریخ، تمدن و تاثیر روی تاریخ جهانی معروفترین اثر تاریخیش اینجاست، پس حتما باید خیلی چیز خفنی باشه. میخوام بهتون بگم چرا. اینجا 2500 سال پیش ساخته شده پارتئون، یعنی قبل از زمان اسکندر مقدونی بوده و در واقع اون موقع هخامنشی‌ها بودن. هخامنشی‌ها همیشه تلاش داشتن که بیان قلمروشون رو به یونان هم گسترش بدن، بیشتر قسمتاشو موفق نمی‌شدن بگیرن. بعد از اینکه توی یکی از این جنگ‌ها علیه هخامنشی‌ها پیروز میشن، اجازه نمیدن که هخامنشی‌ها بیان آتن رو بگیرن، میان اینجا رو میسازن به افتخار دموکراسیشون و به افتخار الهه آتنا. حالا جالبه که اینجا اون موقع دموکراسی بوده، یعنی 2500 سال پیش که اصلا دموکراسی تو ذهن‌ها تعریف نشده بوده، اینجا سیستم رأیگیری و سیستم همه پرسی برای تعیین حکومت و اینجور چیزا توی شهر آتن برقرار بوده. البته اون موقع خب میگم اون امپراتوری که بعداً میشه امپراتوری اسکندر مقدونی و میاد تمام این نواحی رو میگیره، هنوز به این گستردگی نبوده و هر کدوم از این نواحی کوچولو حکومت خاص خودشونو دارن و توی شهر آتن یه سیستم اداری کوچیک‌تر بوده، دموکراسی بوده و به خاطر همین یکی از دلایلی که اینجا انقدر اسم
رسم و رست داره اینه که نماد یکی از اولین دموکراسی‌های تاریخ بوده که حالا بعداً اسکندر مقدونی میاد همه این نواحی رو میگیره و اون دموکراسی از بین میره. ولی خیلی جالبه که اون موقع اینجا این مفهوم وجود داشته و حالا این پارتئون علاوه بر این چیزایی که گفتم دور تا دورش الهه‌های یونانی و داستان‌های جنگی افسانه‌های یونانی به تصویر کشیده شده بوده که توی اون موزه‌ای که الان بودیم اصلاشو دیدیم که کنده بودن گذاشته بودن اونجا که هم ازش حفاظت کنن هم آدم‌ها راحت‌تر بتونن ببیننش و خیلی جالبه. اینا اولین مجسمه هایی هست که به این گستردگی توی یه نقطه دیده میشه که بعداً رفته وارد افسانه های امپراتوری رومی شده و حالا همون الهه ها با یه سری تغییر اسم تبدیل شدن به الهه های امپراتوری رومی. مثلا زئوس، پوسایدن، آتنا، نمیدونم همه اینا توی افسانه های امپراتوری رومی هم وجود دارن ولی به اسمای دیگه. حالا اصلا دلیل اینکه اسم شهر شده آتن اینه که این معبد بیش از هر چیزی برای بزرگداشت الهه آتناشون ساخته شده بوده. یعنی درسته که مجسمه زئوس و بقیه خدایان و الهه ها هم اینجا ساخته شده بوده ولی مجسمه اصلی یه مجسمه بزرگ 13 متری آتنا بوده، یعنی دختر زئوس که خدای جنگ و اینا بوده، الهه جنگ بوده. این وسط بزرگ ساخته شده بوده، یکی از خفن‌ترین مجسمه‌های دنیا تو زمان خودش بوده که الان دیگه تخریب شده اینجا نیست. مجسمه اصلی این معبد اون مجسمه آتناشون بوده. یکی از داستان‌های افسانه‌ای که بالای همین دیواره‌های این پارتئون نشون داده شده بوده جنگ آتنا با پوسایدن بوده، دختر زئوس با داداش زئوس که رقابت داشتن سر اینکه این منطقه مال کدومشونه و آتنا اون جنگو پیروز میشه و اصلا به خاطر همین اسم این شهر الان آتنه، چون ربط داره به همون افسانه‌های آتنا و مجسمه بزرگ آتنا وسط پارتئون. حالا خشایارشا تو جنگ معروف بین خشایارشا و یونانیا میاد اینجا رو، این پارتئون و کلا این آکروپولیس رو آتیش میزنه و میگن که یکی از دلایلی که اسکندر مقدونی میاد بعدها مثلا 100 سال 200 سال بعد از اون اسکندر مقدونی میاد تخت جمشید رو آتیش میزنه همین بوده که اون یه حس انتقامی داشته که مثلا هخامنشی‌ها اومدن اون موقع یکی از آثار خیلی مهم این کشور رو آتیش زدن، با اون که خودش اصلا اون موقع به دنیا هم نیامده بوده و اصلا اینجا جزء قلمرو امپراتوری مقدونیه نبوده، ولی اسکندر میاد و حس انتقام‌جویی و حس غیرت وطنی توش تقویت میشه با داستانایی که میشنوه و میگه من باید برم انتقام بگیرم و میاد تخت جمشید رو میسوزونه. البته خب حالا یه سری هم اینو رد میکنن و میگن صرفا همینجوری چون می‌خواسته قلمروشو گسترش بده و هخامنشی‌ها رو ضعیف کنه اومده تاج و تختشون آتیش زده، ولی یه سری هم میگن انتقام‌جویی بوده. ولی خب به هر حال این کاملا بازسازی میشه بعد اون و تخریب اصلیش تو زمان جنگ عثمانی‌ها با کشورهای اروپایی و نمیدونم جنگ ترکیه و یونان و اونجور زمان‌ها بوده که در واقع این به حالت خرابی الانش رسیده، وگرنه بعد از اینکه خشایارشا آتیشش زد دوباره بازسازی میشه و قرن‌ها با شکوه و سالم داشته کار میکرده و توی همون جنگ‌های عثمانی و اینا بیشتر تخریب شده. ببینید اینا همون 6 تا ستونی هستن که توی موزه بهتون نشون دادیم، گفتیم که 6 تا ستون به شکل خانومند بالای قبر یکی از شاه‌های قدیمیشون مال همون 2600 700 سال پیشه و الان این مجسمه‌هایی که اینجا هستن بازسازی شدن، اصلی‌ها تو موزه بودن. حالا یکی از دلایلی که دیدن تاریخ یونان برای من یکی خیلی شگفت انگیزه اینه که اصل امپراتوری رومی تو ذهن من با یونان تعریف میشه. شاید برای خیلی‌ها وقتی به امپراتوری رومی فکر میکنن بیشتر روم ایتالیا بیاد تو ذهنشون و همه اون مجسمه‌های الهه‌ها و مجسمه‌های خیلی باشکوهی که توی شهر روم هستن، ولی برای من بیشتر با یونان تعریف میشه به خاطر اینکه اصلا تمام این الهه‌ها از فرهنگ یونانی اومده وارد امپراتوری روم شده و اصلا قبل از تشکیل امپراتوری روم اینجا وجود داشته. و یه نکته دیگه هم اینه که اصلا بعد از اینکه امپراتوری روم فرو میپاشه یه بخشیش به صورت امپراتوری بیزانسی ادامه پیدا میکنه که اون قسمت یونانی تر امپراتوری روم بوده و در واقع قسمت یونانی امپراتوری روم حکومتش خیلی طولانی تر از سایر امپراتوری روم بوده و این چیزاست که تاریخ یونان رو برای من خیلی برجسته میکنه، چون که امپراتوری روم که یکی از قدرتمندترین و گسترده‌ترین امپراتوری‌های تاریخ بشر بوده، بخش عمده تاریخ و فرهنگش رو همین تاریخ و فرهنگ یونان تشکیل داده. خلاصه اینکه اسکندر مقدونی که میشه یکی از فاتحان بزرگ تاریخ که اینجا حکومت می‌کرده، بعدش امپراتوری روم میاد اینجا، بعدش همون که طور که گفتم بیزانسیا بودن در ادامه امپراتوری روم
و بعد از اون عثمانی‌ها دیگه امپراتوری عثمانی میاد کل این مناطق رو میگیره، ترکیه کنونی، یونان کنونی، نمیدونم اردن و تا عراق و نمیدونم خیلی کل این نواحی و امپراتوری عثمانی میگیره که تو جنگ جهانی اول میان شکستش میدن و کلا قطعه قطعه میشه کل این نواحی که دیگه کشور اردن تشکیل میشه، کشور یونان مستقل میشه و البته سالها طول میکشه تا بتونه مساحت کنونیشو بگیره. یعنی وقتی امپراتوری عثمانی فرو میپاشه یه بخش کوچیکی رو میدن میگن که اینجا بشه یونان، کلی اینا سرش میجنگن و کلی بحث میکنن که بتونن بیشتر نواحی یونانی زبان رو مال خودشون بکنن و کشور کنونی یونان بعد از اون شکل میگیره. این بود یه تاریخ مختصر از یونان. یه چیز جالب دیگه هم میخواستم راجع بهش بگم، این بود که اگه دقت کرده باشین میگیم اسکندر مقدونی، در حالی که مقدونیه شمالی یک کشوری بالای یونان که حتی زبونش هم با یونان یکسان نیست، هیچ ربطی به زبان یونانی نداره و اسکندر مقدونی به این اسم شناخته میشه. شاید براتون سوال پیش بیاد که یعنی اسکندر مقدونی یونانی نبوده، اصالتا مقدونیه‌ای بوده، این قضیهش چیه؟ واسه همین من چون خودم برام سوال بود تحقیق کردم راجع بهش. ببینید اون زمان امپراتوری مقدونی موقعی که در اوجش بوده کل یونان کنونی، مقدونیه شمالی کنونی و خیلی نواحی دیگر رو شامل می شده و اینا هم یونانی الاصل بودن، یعنی بیشتر همون امپراتوری مقدونی همین قسمت یونان بوده. منتها بعدها حالا اون قسمتی که الان شده مقدونیه شمالی میره جزء کشورهای اسلاویک، میره جزء یوگسلاوی و اینا، کلا دیگه زبان اسلاویک مال یوگسلاوی و اون طرفاست، هیچ ربطی به یونانی نداره، ولی مردمش به خاطر اینکه توی این ناحیه بودن همیشه هویت مقدونیه‌ای رو برای خودشون نگه داشته بودن، یعنی خودشون رو مقدونیه‌ای میدونستن و به خاطر همین وقتی هم که یوگسلاوی فرو میپاشه مقدونیه شمالی میاد میگه اسم خودمون رو بذاریم مقدونیه، به خاطر اینکه ما مقدونی هستیم، با اون که زبونشون اصلا زبون یونانی نبوده. و یک کم هم یونان سعی میکنه نذاره اینا این کارو بکنن چون هویت مقدونیه رو مال خودش میدونسته و احساس میکرده که اونا ربطی ندارن. منتها دیگه در نهایت اسم مقدونیه شمالی رو موفق میشن برای خودشون ثبت کنن، جمهوری مقدونیه شمالی. خلاصه اینا هم گفتم که بدونین اسکندر مقدونی ربطش با مقدونیه این بوده. از اکروپولیس اومدیم پایین، حالا اینجا یه سوغاتی فروشیه تو خیابون که دقیقاً بغل این ورودی این اکروپولیسه. کلی کپی این مجسمه ها رو داره میفروشه. حالا رسیدیم به قسمت شمالی آتن. اینجا یه ذره بیشتر حالت بیزینسی داره، اونور خیلی حالت قدیمی و توریستیش بود. و داریم میریم اینجا شرکت گوگل، بریم غذامون رو بخوریم. لب مرزی هم داریم میرسیم به غذا چون 1:30 میبنده. آره. امیدوارم سریع راهمون رو پیدا کنیم. دوستان عزیزی که حالا ولاگای قبلی رو ندیده بودین، چون حسین گوگل کار میکنه، ما معمولا تمام شرکت‌های گوگلی که کشورهای مختلف میریم و داره میریم داخلش، هم شرکت رو میبینیم، شما نشون میدیم، همین که غذاهای اون کشور رو چون توی خود گوگل میذاره میریم میچشیم و قشنگ غذاهای خاص هم کشور رو تجربه میکنیم. رسیدیم به دفتر گوگل، بریم داخل. گفتش دیگه داخل نمیشه فیلم گرفت، ولی از این خیلی کوچولوئه. آره حالا اگه شد از همون جایی که غذا میخوریم فقط یک کمی. این هم از غذاهای گوگل آتن، نگاه کن، غذای کباب مباب و چیزای یونانی هم داره. یه مزیت بزرگی که گوگل اینجا به گوگل های ما داره وجود کفیر توی یخچالشه. این هم یه تفاوت دیگه گوگل که جای دیگه ندیده بودیم، یه ماش دستگاه پرتقال. پرتقاله رو درسته میندازی توش. آره اینجا قسمت پرتقالاست، برمی‌داری میذاری توش و بعد دیگه این دستگاه رو فشارش میدی. آره خودش هم قاچ میکنه هم
میفشاره. عجب چیز بامزه‌ایه. وای. به نظرم بگو حتما اضافهش کنن، هم دوغ و هم پرتقالو. نیست که باید بیشتر بریزیم. آره کم ریختیم. غذاهامونو گرفتیم، نوشیدنی‌های طبیعیمون هم گرفتیم. حالا اومدیم نشستیم که دیگه این غذای یونانی و میوه‌های طبیعیمون رو بزنیم. آره. تنها چیزی هم که اینجا دیدیم به شکل یونانی درستش کردن این ظرفا بود که روش به یونانی یه چیزی نوشتن. تنها تزیین یونانی اینجاست. کلا آفیسش خیلی کوچیک بود، برای همین خیلی چیز زیادی ندیدیم. آره ولی با این غذا و این آب میوه‌ها قراره کل خستگی و گرمای امروز از تنمون در بیاد. اینم منظره‌ای که داره تو قسمت تکنولوژی و بیزینسی شهره. من نگاه اینجا پلی استیشن هم گذاشتن که هر موقع خسته شدی بتونی بیای بشینی پلی استیشن بازی کنی. اینجا هم تراس همین ساختمون گوگل، اومدیم یه سر بزنیم. اینجا کارمندا میان غذاشون رو میخورن ولی انقدر که داغه ما تو نشستیم. خیلی خوشگله. پر گلای وحشیه دور تا دور. آره. واسه روزای معتدل‌تر جای با صفایی بیای غذا بخوری. حالا بریم سراغ خوراکی‌های اسنک‌های یونانی. اینجا کلی پروتئین‌ها داره. این قسمتش هم پر آدامس و منتوس و اینجور چیزاست. بکنم منتوس برداریم خوبه. اینم من خوشمزه باشه. آدامس تون. آره. آتیشی. اینم که قسمت چیپس هاست. منتوس برداشتی مبارک. دیگه آفیس گوگل رو ترک کردیم و داریم برمیگردیم قسمت اصلی مرکز شهر قدیم آتن که شب اونجا بگذرونیم. بعد از غذا و یه استراحت خوب حسین هم تازه دورکاریشو انجام داد از هم آفیس، الان پر انرژی دوباره شده. نیکا پر انرژی، ولی من چند ساعتی کار کردم ظهر تا عصر، نیم ساعتی هم چرت زدم قبل از اینکه بزنیم بیرون. گرمای روز رو بالاخره پیچوندیم و الان میریم واسه هوای خوب عصر و شب. تا الان تو آتن 2 تا آمفی‌تئاتر باستانی دیدیم. حالا این یکی مدرن‌تر باستانی نیست ولی بازم خیلی جذابیت تاریخی خاصی داره به خاطر اینکه اولین بازی‌های المپیک مدرن بیش از 120 سال پیش اینجا برگزار شده و در واقع رسم المپیک رو زنده کرده. اصلا اسم المپیک از یونان میاد. از 2700 سال پیش تا 1700 سال پیش حدوداً 1000 سال توی یونان المپیک برگزار می‌شده، توی شهر دیگه به اسم المپیا. اسمش هم از اولمپوس میاد به معنی تپه‌ای که خدایان یونانی توش زندگی میکنن و به اسم اون محل زندگی خدایان و برای بزرگداشتشون اومدن این المپیک رو شروع کردن که از تمام نقاط یونانی زبان جنگجوها و نمیدونم ورزشکارا و اینا جمع میشدن اونجا با هم دیگه مسابقات مختلف میدادن. جالب این رسم 1000 سال ادامه داشته تا اینکه در نهایت توسط امپراتوری رومی از بین میره، ولی بعداً اواخر قرن 19 میلادی دوباره میان این رسم رو زنده میکنن و اولین بار المپیک اینجا برگزار میشه و از اون به بعد دیگه میدونیم هر 4 سال هی تغییر میکرده و الان خیلی جالبه چون که دقیقاً تو زمان المپیک هستیم. به زودی قراره المپیک پاریس شروع بشه که ولاگش شما قبل از این دیدین، ولی ما قراره بعد از اینجا بریم المپیک پاریس و خیلی مناسبت خوبی بود که بیایم این مرکز اولین المپیک رو تو همین سفر ببینیم. الان از یه رهگذر پرسیدم این مجسمه که این وسط هست اسمش کارایسکایکیس، جنگجوی استقلال یونان بوده موقعی که می‌خواستن از عثمانی‌ها مستقل بشن و به خاطر اینکه اهل همین آتن بوده به عنوان یه دونه نقش برجسته محلی آوردن زدنش توی این میدونی که نزدیک همون استادیوم است و نزدیک این معبد زئوسه که الان می‌خوایم بریم ببینیم.
این سالن زپیونه، این هم یکی دیگه از قسمتایی بوده که همون اولین المپیک توش برگزار شده. الان به عنوان سالن کنفرانس استفاده میشه. آخرین قسمت تاریخی که توی آتن اومدیم معبد زئوسه. از اونجایی که دیگه ساعتی رسیدیم که نمیشه وارد شد، از همینجا با این گوشی زوم میکنم براتون فیلم میگیرم، توضیح میدم قضیهش چیه. این معبد زئوس 2700 سال پیش ساختش شروع شده، یعنی این ستونای بازمانده حتی شاید از تخت جمشید هم یکم قدیمی ترن، هرچند که به هیچ عنوان ابهت و شکوه تخت جمشید رو نداره، ولی انقدر بلند پروازانه بوده هدفشون از ساخت این معبد که 600 سال بعد از شروع ساختش تازه تمام میشه. یه دونه مجسمه طلایی عظیم زئوس رو این وسط گذاشته بودن که الان دیگه نیستش، تخریب شده، ولی خیلی خوشحال میشم اگه ادیتور براتون بذاره بتونین مجسمش کنید. و دیگه الان همین چند تا ستون ازش مونده، اون طرف دارن یه سری ستون دیگر رو بازسازی میکنن. شاید بعداً اگه بیاین و اینجا سفر کنین خیلی ورژن کاملتری از اون معبد قدیمی رو بتونین اینجا ببینین. بالاخره اومدیم تو کوچه پس کوچه های این محله پلاکا راه بریم که معروف ترین محله آتن برای قدم زدن و دیدن وایب قدیمی و باحال شهر. آره. هتل ما هم از این تراسا داره، ولی خب خیلی یه همچین ویوی آره. خیابون معمولی. حالا دیگه کم کم داریم میریم رو به شب و زندگی شبانه اینجا هم بسیار دیدنیه. نگاه کن اینجا چقدر بانمکه، اون دیوارهای آکروپولیس رو از پشت اینجا میشه دید. بعد یهو وسط شهر اینجا یه دونه میدون قدیمی حالت یونانی قشنگی داره، اینور رستوران، اینور تردد آدما و جو باحال، اینور نیکا به و همین کوچه پس کوچه های خوشگلش دقیقاً بغل دیوار آکروپولیس. خیلی دوست داشتنیه این منطقه. What happened with the sunscreen? سوغاتی فروشی شدیم و چقدر کارهای قشنگی داره. نگاه کن اونور رو اونور. ببین چه شطرنجای خفنی داره، خیلی باحاله.
که اینجا میز صندلی رو روی این پلا گذاشته تا بالا. خیلی تم فضای قشنگی داره. آره کل پله های صندلی هستن. این رستورانه چقدر خوشگله. نگاه کن بالا، طبقه بالا رو ببین. رستورانه رسما وسط خیابون اومده، می صندلیاشو چیده و حالا ما باید بریم وسط این خیابون بریم طبقه‌های بالا تا بتونیم برسیم به رستوران‌های دیگه. خیلی الان دوباره رسیدیم به یه رستوران دیگه. همینجوری میری بالا سمت راست و چپ پر رستوران. ما بالاخره یه جا لنگر انداختیم، گفتیم کجا از این خیابون باحال بهتر که همینجوری آدما بیان تو این سراشیبی از بغلمون رد میشن و زندگی رو قشنگ احساس میکنیم. سبک اروپایی، یونانی و پر از انرژی. So we're with Zoe. She's from Greece. Where are you from exactly? Yes, I'm from Greece, from Athens, the capital of Greece. So are you happy? Yeah, I'm very happy. You can do a lot of things here in Greece, and we have a lot of view. And you can see also the monuments of Acropolis and Parthenon. And the streets are full of visitors here. Which area do you suggest to our subscribers? Monastiraki Square, of course, because it's the center of Athens. And also Plaka, Anafiotika. Anafiotika is the most ancient village of all over this place of Athens, yes. And which island is your favorite island? Kefalonia. I've been more than 6 times. Oh wow! So you like it better than Santorini or Mykonos? Yeah, of course, yes. And the beach is so beautiful there. Ah, very nice. What is the name of your prime minister? Kyriakos Mitsotakis. Kyriakos Mitsotakis. Thank you. Do you have any other suggestion for the subscribers? Just come to Greece, yalla. Oh, by the way, she's learning Arabic. Yeah, a little bit. Try it. Because her ex-boyfriend was Arabic and she couldn't understand what she's saying, what he's saying. That's why she started to learn. Yes, very Thank you nice. so much. Thank you very much. Bye. Hope you pass well. این هم از غذاهای سنتی یونانیمون که داخل منیو یه حدوداً 5 تا غذای سنتی داشت. ما این دوتا رو انتخاب کردیم و گرفتیم. بچه من این غذا رو خیلی دوست داشتم و فهمیدیم فیوریت زویی بود. زویی, what's the name of this food? Moussaka, Greek moussaka. موزاکا. nice. خیلی خوشمزه بود. اومدین یونان حتما اینو بگیرید. تازه دوست خوبم بهم یه گل قشنگم تقدیم کرد. دستش در نکنه. Thank you. You're welcome. رسیدیم به محله مناستیراکی که یکی دیگه از محله‌های باحال و شلوغه برای عصرها و شبا. و ببینین دوباره اینجا همینجوری این وسط رندوم یه سری آثار باستانی دیده میشه و اینجا هم خیلی نزدیک همون خیابونیه که الان توش بودیم، خیابون پلاکا. مناستیراکی هم دقیقاً پیاده ازش راه داره. حالا میخوایم بریم یکی قسمت هم ببینیم. همیشه آدم باید جا داشته باشه برای دسر. خدایی ببین چه مسئله داره. بابا اون تلیه رو ببین، استرابریه.
تست میده امتحان کنیم. بستنی باقلوا داره اینجا. Thank you. گفتیم امتحانش کنیم. چی انتخاب کردیم؟ اون که مزه نوتلا میده، توش صندوق داره، خیلی دوست دارم و پستاشو. باقلواش هم خیلی دوست داشتم ولی دیگه خیلی میترکم و بین این سه تا انتخاب کردم. انتخاب سختی بود واقعا. چقدر سخت واقعا. زندگی سخته. عکسای قشنگی از سنتورینی داره. How much are these ones? The small 20. one? 20 euro? You painted? Yes, we have 4 painters here. 4 painters. Oh, nice. Yes. Oh. We're going to Santorini tomorrow. Oh, First time. very lucky. اینجا رو صبح دیدیم، اومدیم از این مسیر رفتیم آکروپولیس. حالا نور شبش هم میتونیم ببینیم. تو شبم خیلی جذابه. ببین چه باری اومدیم. بار A for Athens برقرار شیشمه یه ساختمون و ببین چه منظره هم. رو پشت بومه دیگه، بار پشت بومیه. آره باره پشت بومه. چه باحال منظرش. بچه یه تجربه ناخوشایند داشتیم، دماغمون سوخت، ولی خواستیم به شما بگیم حداقل تو سفراتون از این تجربه ها استفاده بکنید. ما اومدیم یه جایی با یه دوست ایرانی قرار گذاشتیم که همدیگه رو ببینیم و امروز صبح روز آخر توی آتن بتونیم یه قسمت‌های دیگه‌ای از شهر رو ببینیم که خارج از مرکز شهر و قسمت توریستیشه، جایی که محلیای لوکس اونجا زندگی میکنن. این جنبش هم بغل ببینیم. ساحلم. آره و قسمت ساحلیش باشه. تازه صبح زودم پا شدیم که بزنیم بیرون. بعد دیگه بگو چی شد. با یه دوست ایرانی که اینجا زندگی میکنه قرار گذاشتیم، یه آدرس برامون فرستاد که بیاین این آدرس، من میام دنبالتون. بعد منم زدم تو اوبر، اول تو گوگل مپس آدرس رو زدم، دیدم کدوم بریه و اینا که مطمئن شدم سمت خودشونه. بعد که اینو مطمئن شدم آدرس رو کپی پیست کردم توی اوبر و اوبر رو دیگه گرفتم. دیگه خیالم راحت بود که آدرس درسته و داریم جای درست میریم. اوبر رو گرفتم، اومد دنبالمون، برد. دیگه من چک نکردم بعدش که داره کجا میبرتمون. بعد فهمیدم همون آدرس عینش یه جای خیلی پرت شمال شهر بوده. حالا ما باید جنوب میرفتیم و ما به جای اینکه مثلا 25 دقیقه برسیم به مقصد، 25 دقیقه اومدیم سمت جهت مخالف. امروز یه صبح تا ظهر فقط تو آتن وقت داشتیم. الان حداقل 1.5 ساعت
اینجوری هدر رفت، چون 25 دقیقه اومدیم بالا، 50 دقیقه باید برگردیم و 10 دقیقه هم دوباره منتظر اوبر موندیم. 1 ساعت و نیممون به فنا رفت. بالاخره رسیدیم به ساحل کاموری در جنوب آتن و اینجا همراه دوست عزیزمون سما هستیم که مدت 1 سال هستش موو کردن یونان و در جنوب شهر آتن زندگی میکنن و بهمون گفتن حتما قبل از اینکه از آتن برین بهتون پیشنهاد میکنم ساحل‌های زیبای آتن رو از دست ندین و برای همین یکی از زیباترین ساحلش رو امروز قبل از اینکه بریم فرودگاه اومدیم با سما جون ببینیم. خب سما جون خودتون رو معرفی کنید. من سما هستم. از سال 2015 اقامت در واقع یونان رو داریم ولی 1 ساله که به طور کامل اومدیم اینجا زندگی کنیم. کشور بی نهایت خوبیه برای زندگی ایرانیا، برای اینکه یونانیا خیلی ایرانیا رو دوست دارن. کشور خیلی گرم و صمیمی، یعنی مردمان گرم و صمیمی داره، به هیچ عنوان نژاد پرست نیستن و مخصوصا به خاطر قدمت تاریخی که هر دو تا کشور دارن و خیلی خوب ما ایرانیا رو میشناسن. به ایرانیا علاقه‌مندن. از نظر هزینه ها بهتون بگم که حداقل 30% پایین‌تر از جاهای دیگه اروپا، کشورهای دیگه اروپاییه و دیگه بهتون میگم آب و هوا عالی، دیگه همه چی خوب، دیگه همه چی خوب خدا رو شکر. یه نفر بخواد بیاد اینجا زندگی کنه برای یه خونه 1 خوابه یا 2 خوابه چقدر باید پول اجاره یا پول خریدش رو بده؟ خیلی این بستگی به مکانی داره که میخوان زندگی کنن. یعنی ببین شما اگه بخواید داخل شهر آتن برین، خب دو قسمت خود آتن، خود شهر آتن باشین، شما با 400 یورو هم میتونین یه خونه مثلا 1 خوابه اجاره کنین، 400 یورو در ماه یا 500 یورو. ولی اگه شما میخواید بیاین جنوب آتن، یعنی قسمت ساحلی، چون اینجا یه قسمت در واقع لوکس تریه در آتن، این حداقل شما باید 800 یورو، 900 یورو، 1000 یورو، باز بستگی به مکانش داره و اینکه خونه تازه ساز نیست. حداقل دیگه شما به نظرم از 1000 یورو در نظر بگیرین که باید اجاره بدین. ولی کلا میگم اجاره ها نسبت به جاهای دیگه اروپا قابل توجه پایین تره. و اینکه نسبت به زندگی چیه؟ یعنی کسی که اینجا درآمد خوبی داره، مثلا بگو یه مهندسه، میتونه راحت زندگی بکنه، خرج بکنه به راحتی. ببین اینجا معمولا حالا اکثر ایرانیایی که اومدن اینجا از طریق مثلا اقامت FIP یعنی سرمایه گذاری بانکی یا اقامت گلدن ویزا، اکثریت که اینا درآمدشون ایرانه. بنابراین اگه شما از نظر موقعیت مالی موقعیت خوبی داشته باشین، با درآمد ایران هم میتونین اینجا به راحتی زندگی کنین و همش در رفت آمدن. یه سری مشاغل و ایرانی‌ها اینجا خیلی دوست دارن و دارن ادامه میدن و کار میکنن. یکیش ساخت و سازه، در واقع تو ساخت و ساز و بازسازی خونه سرمایه‌گذاری‌های ملکی بیشتر موفقن. شرایط مهاجرت از طریق سرمایه‌گذاری اینجا چجوریه؟ چقدر مثلا باید داشته باشن؟ تا الان شرایط داره تغییر میکنه. 250,000 یورو اطراف آتن بوده. بندر پیراوس میتونستن و اطراف بندر پیراوس میتونستن اگه یه ملک به این ارزش 250,000 یورو بخرن، اقامت گلدن ویزاشون یعنی اقامت 5 ساله و که دائمه، در واقع هر 5 سال همینجوری تمدید میشه تا زمانی که این ملک رو دارن. و 500,000 یورو در آتن و جنوب آتن اگه سرمایه گذاری میکردن میتونستن اقامت دائمشون رو بگیرن. ولی تا شهریور این فرصت باقیه و 250,000 یورو، مناطق 250,000 یورویی داره میشه 400,000 یورو و این قسمت و خود آتن داره میشه 800,000 یورو و زمانشون خیلی کوتاهه اگه میخواین این سرمایه گذاری انجام بدن. حالا من راجع به اقتصادش بس سوالای دیگه هم داشتم ولی فعلا بریم یه چرخی بزنیم بعد دوباره برمیگردیم. در ضمن ایشونم لیانا خانم دخترشون هستن، 6 سالشه، خیلی خجالت کشید دیگه. خب بریم با همین سوالو بگردیم و سوالامون رو از سما جون بپرسیم. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back
all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. حالا میخوایم بریم یه قسمت دیگه از این منطقه رو ببینیم که فکر کنم وقت واسه یه دونه فعالیت دیگه داشته باشیم. حالا من یه سوال که خودم داشتم و میخواستم ازتون بپرسم، این قضیه‌ای که مثلا شرایط اقتصادی یونان یه مدت بد شده بود به خاطر این بدهی‌های وام و اینایی که زیاد گرفته بودن از کشورهای دیگه و میگفتن یه سری سیاستمدارای فاسد اومدن همه اینا رو بالا کشیدن و در نهایت اون قرضا رو باید مردم عادی پس بدن، اقتصاد خراب میشه دیگه. به نظر شما این مثلا قضیه چقدر جدی بوده در مقایسه با اتفاقایی که تو ایران میفته، مثلا تورم‌های وحشتناک ایرانی، بعد مثلا الان شرایط چجوریه، تونستن از اون قضیه یکم برگردن یا نه؟ یه ذره از به عنوان کسی که اینجا بوده یه ذره نظر خودتون. من چون از سال 2015 این اقامت رو دارم، اون زمانم دیدم که چه اتفاقی افتاد بود برای مردم و مردم یونان. خیلی اوضاع اقتصادیشون خراب بود و اینا، ولی خوشبختانه درست شد خیلی سریع. حالا کشورهای اروپایی بهش کمک کردن ولی خودش رو جمع کرد. بعد یه چیزی که خیلی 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 کمکشون کرد همین گلدن ویزا بودن. کسایی که گلدن ویزایی بودن و اومدن سرمایه گذاری کردن خیلی به یونانیا کمک کردن. بعد ما ایرانیا جز شاید گروه های مثلا 4م 5میم، یعنی روسا الان اینجا سرمایه گذاری میکنن، چینیا سرمایه گذارای اصلی هستن، لبنانیا حتی اسرائیلیا سرمایه گذاری میکنن، ترکا تازه ایرانیا بعدشن، شاید مثلا نفر 6من. بعد این قضیه سرمایه گذارا خیلی کمک باعث شد که اینا ملکشون ارزشمند بشه، قیمت زمینشون و ملکشون بالا بکشه و شرایط اقتصادیشون رو درست کردن. الان یونانیا هر روز دارن وضعشون بهتر میشه، هر روز. یکی از بزرگترین پروژه های اروپایی داره توی یونان استارت میخوره که پروژه النیکو و دارن برجای خیلی خوب میسازن، مراکز خرید خوب دارن میسازن توی این النیکو و خیلی داره بهشون کمک میکنه. الان ما میبینیم که بابت جنگی که بین روسیه و اوکراین در گرفت خیلی کشور اروپایی تورم دارن دیگه. یونان این تورم بهش تعلق نگرفته، یعنی هنوز اینا دوچار تورم نشن. هنوز میبینی که قیمت مثلا مواد غذاییشون همونیه که مثلا 2 سال پیش بوده، 3 سال پیش بوده. بنابراین میخوام بهتون بگم که خیلی الان اوضاعشون خوبه و مشکل خاصی ندارن. ولی خب این که مثلا بعضیا میگن برای حل کردن این قضیه یه سری دوباره وام گرفتن که وامای قبلی رو پس بدن، بعد اون وام جدیدا دوباره یه روزی میخوره مثلا به اقتصادشون. ببینید اینا بعضیشون خوب شده، اینجوری‌ها نیست. می‌بینید چرا من اینو دارم بهتون میگم؟ چون اینا قیمت سرمایه گذاریشون الان خیلی بالا بردن که دیگه، یعنی این از سر شکم سیریه دیگه. قیمت واقعی ملکایی که توی مثلا منطقه پیراوز هست واقعا 400,000 یورو نیست که اینا دارن این قیمت رو براش تعیین کردن. این از سر شکم سیریه، یعنی اینا اوضاعشون خوب شده، وضع مالیشون خوب شده و ما هر روز داریم می‌بینیم اینجا که یونانی‌ها هر روز دارن بهتر میشن. نه اوضاع اینا تونستن خودشون رو نجات بدن از اون قضیه. سما بهمون گفتش که قبلا آلمان هم زندگی کرده ولی دوست نداشته. حالا دوست داشتیم برای بیننده‌ها بگی که تفاوت زندگی توی آلمان و یونان چیه و چرا اینجا رو بیشتر دوست داشتید. از نظر مردمانش بهتون بگم، یونانی ها مردمانی هستند که به خاطر اون قدمت تاریخی که دوتا کشور دارن خیلی خوب ایرانی ها رو میشناسن و خیلی طرز تفکرشون نسبت به ایران اینه که ایرانی کشور قدرتمنده. هنوزم همین تفکر رو هنوزم باشون صحبت میکنیم که ایران کشور قدرتمندیه و با مردمان ما دوستن. یعنی وقتی میفهمن که ایرانی هستی خیلی خوشحال میشن، باهات خوشو بش میکنن، باهات دوست میشن. شما
اینجا وقتی زندگی میکنی میتونی کلی دوست یونانی داشته باشی، ولی میبینی که توی آلمان وقتی زندگی میکنی خیلی چند تا ایرانی میشناسی که دوستای آلمانی دارن، اصلا این آلمانی‌ها تحویلت نمیگیرن چون نژاد پرستی دارن. یعنی شما اگه 20 سالم تو آلمان زندگی کنی شما یه خارجی محسوب میشی در نهایت، ولی اینجا اینجوری نیست. اینا شما رو از خودشون میدونن، یعنی شما واقعا میان جزء مردمان یونان محسوب میشین، اینا شما رو میپذیرن، باهاتون دوست میشن، رابطه برقرار میکنن. این خودش خیلی پوان مثبتیه. بعد از نظر آب و هوایی من آلمان رو اصلا دوست نداشتم. یونان آب و هوایی بی‌نظیری داره، مواد غذاییش بی‌نظیره. از نظر فرهنگی بخوام بهتون بگم با آلمانیا تشابهات خیلی کمی داریم، ولی تشابهات فرهنگی ما با یونانی‌ها خیلی زیاده، خیلی زیاده، چه از نظر فرهنگی، چه از نظر مواد غذایی، چه از نظر رفتاری. از هر نظر که بگین ما به هم نزدیکیم. تشابه صورت، چهره، ما و مردمان یونان اصلا زیاد قابل تشخیص نیستیم. یعنی اصلا اینا نمیفهمن وقتی که شما در اینجا زندگی میکنی شما یونانی هستی یا خارجی هستی. خیلی به هم دیگه شبیهیم. یونان قابل مقایسه با هیچ کشور اروپایی نیست، هیچ کشور اروپایی برای ایرانی‌ها. چه جالب، بسیار عالی. مرسی، اطلاعات خیلی خوب و جالبی بود ما که استفاده کردیم. امیدوارم که بیننده هم براشون مفید باشه. مرسی. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. همینجوری میزنیم کنار که این منظرهای قشنگش رو بتونیم براتون فیلم بگیریم. اینجا میگفتن که یه مرکز خریده، ولی برام جالبه، من بازار ندیدم، ولی میگفتن یه مرکز خریده با برندهای خفن که تازگی باز شده. اینا ها اسمش استیر ماریناست که یه قسمتش بازار و برندهای خفن داره، مرکز خریده. It's tearing me apart. I can't pretend. Now I have to get over you again. این ساحلایی که الان نشونتون دادیم اینا تمام ساحلای خصوصی هستن و یکی از گرونترین ساحلای خصوصی جنوب آتن هم آستر بیچه. در واقع مربوط به هتل فور سیزن دیگه. مال هتل فور سیزن. آره، مهمونه فور سیزن میان و کسای دیگه هم که میخوان بیان از کلوب ورزشیش و ساحلش استفاده کنن میتونن حالا عضویت سالیانه بگیرن یا ورودی بدن. You are back once more, like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. حالا اینجا پیاده شدیم که به عنوان آخرین فعالیت بریم تو کافه کنار آب یه دوره همی داشته باشیم. Have to get over you again. چه ساحل باحالی هم داره اینجا. یه چیز دیگه هم که فهمیدیم راجع به این آبا بود، توضیح بده. ببین بچه، یه چیز جالب دیگه که توی یونان وجود داره، مخصوصا رستوران‌های یونانی، اینه که آب رایگانه. یعنی تا وارد میشی برات یه بطری آب میارن یا یه پارچه آب استیل برات، توی این پارچه استیل مثلا برات آب میارن. بعد یا مثلا بعد غذا خیلی از رستوران‌های اصیل یونانی برات دسر رو رایگان میارن، یا خیلی هاشون باز قدیمی‌ترا
شراب رایگان برات میارن. اینا مثلا جزء فرهنگ یونانیه. آره. نوشیدنیامون هم آوردن که با این منظره زیبا تو همین کافه بخوریم. حالا یه سلامتی. اسمش چی بود این قهوه؟ فردو کاپوچینو. فردو کاپوچینو. فردو کاپوچینو ببین از اونجایی اومده که یونان به خاطر گرمای هواش خب خیلی مصرف قهوه تو تابستون کم میشه و اینا این قهوه رو کشفش میکنن که میتونن مثلا با یخ قهوه درست کنن. بعد این بینشون خیلی مرسومه، خیلی استفاده میکنن قهوه فردو کاپوچینو یا فردو اسپرسو. بعد یه قهوه دیگه هم دارن مثل قهوه ترکه که اونم قهوه اصیلشونه، همون شکلی دم میشه. بودیم بریم سواش. نه یه ساعت میشه یه حالت طوفانی داره میاد اینجا. خدا بخیر بگذرانه. ولی داریم سوار هواپیما میشیم و میریم سمت مثلا به جزیره زیبای سانتورینی که از اول این سفر من خیلی براش هیجان داشتم. امیدوارم که این باده کم کم بشه بزودی که پرواز بتونه بلند شه. حالا دل و رودمون فکر کن قراره چی بشه تو این پرواز با این باد. موهای من میفرده خب دوستان دیگه اگه سابسکرایب نکردید دکمه‌شو بزنید که به زودی ولاگ سانتورینی رو پخش میکنیم. فعلا تا ولاگ بعد بدرود.